سلام، نایب بهمنی هستم. من علی اسکورچی هستم. ما اومدیم اینجا که با هم راجع به ژاپن صحبت کنیم. اینجا رادیو سندباد. با ما باشید با رادیو سندباد. رادیو سندباد. من باید چی کار کنم؟ اونطور که خواسته عمل کن. رهبری آزادی بعد از میدان آزادی شهر لوازم خانگی تجاوز رژیم اشغالگر به کرانه باختری تا کنون باز هر لحظه به تو اندیشیدن عیبت القدس میشه. در تمام این مدت سکیوریست ها متحیر مانده بودند که چه عدد بکن کلا این روزا دیده میشن اینجا اونجا همه جا.